سلام دوستان عزیز، به کانال یوتیوب بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه. دوستان این هفته براتون این مدل رو که اسمش هست بافت ستاره ای رو آماده کردم که میتونید برای لباس کودک، لباس زنانه از این مدل استفاده بکنید. بافتمون به این شکل هستش و قسمت پشت هم به این شکل. بافت ساده و در این حال بافت زیبایی هست دوستان، که البته مدل ستاره‌ای مدل انواع مختلفی داره که این یک نمونهش هست به این صورته و یک نمونه دیگه که من قبلا بافته بودم و با اون یه لباس دخترانه بافته بودم به این صورت هستش که این نوع بافت رو هم اسمش هست بافت ستاره‌ای به این صورت هستش که شما اگه دوست داشته باشید این رو یاد بگیرید این ویدیوش در کانال موجود هستش و میتونید این بافت رو در اونجا نگاه بکنید. این هم اسمش هست بافت ستاره‌ای، ولی خب این با هم دیگه تفاوت داره دوستان، این بافت با خب برای این بافت دونه ها رو باید به این شکل سر بندازید. مضربی از عدد 6 هستش و در انتها 3 تا دونه اضافه میکنید که از این 3 تا یک دونش برای قرینه هستش و 2 تاش هم برای حاشیه، یکیش برای حاشیه سمت چپ و یکی هم برای حاشیه سمت راست در نظر میگیریم. من الان 3 تا میشه 18 تا، 3 تا دونه هم اضافه کردم، 21 دونه سر انداختم دوستان که این بافت رو براتون توضیح بدم. من دونه کم سر میندازم که سریعتر بتونم رفت و برگشت رو انجام بدم و مدل رو براتون توضیح بدم. الان 21 دونه سر انداختیم. یک رج باید تمام دونه ها رو از زیر ببافیم. پس یک رج تمام دونه ها از زیر بافته میشه. به این صورت یک رج همه دونه ها رو از زیر این رج رو همه دونه ها رو از زیر بافتم. این رج اول. رج دوم به این صورت هستش. دونه اول که حاشیه هست در میاریم، بعد یک دونه از رو میبافیم. پس دونه حاشیه رو در آوردم، یک دونه از رو بافتم و الان ببینید این دونه ها به شکلی بافته شده که دونه ها بلندتر از دونه های معمولی هستش. برای اینکه اینها رو بتونیم بلندتر ببافیم هر یه دونه رو 2 بار ببافید. نگاه بکنید، این یک بار دونه اصلی رو در نیارید و یک بار دیگه هم اون رو ببافید. 2 بار به این شکل باید در بیاد و این 5 تا دونه رو باید به این صورت ببافید. الان یک دونه بافتم، 2 تا دونه، 3 تا، 4 تا، 5 تا و بعد یک دونه از رو میبافم. دوباره 5 تا دونه رو باید به اون صورت ببافیم. یک، یعنی 2 بار ببافیم. این یک دونه، 2 تا، 3 تا، 4 تا، اینم پنجمیه. بعد دوباره یک دونه از رو. بعد دوباره 5 تا رو به اون صورتی که گفتم 2 تایی بعد ببافید. 1، 2، 3، 4، 5. این یک دونه از رو و دونه آخرم که حاشیه است از رو میبافم. رج سوم. دونه اول رو در میارم، حاشیه هستش.
بعد این دونه از زیر بافته میشه. رسیدیم به دونه هایی که دوتایی بافته بودیم. ببینید دونه ها رو به این صورت داخل این میل میکنم، یعنی آزادشون میکنم. 2 تا، 3 تا، 4 تا، 5 تا و بعد ببینید این میل رو داخل این 5 تا میکنم به این صورت. حالا 5 تا دونه از داخل این باید بکشیم بیرون. یک بار میبافم. این رو باید بکشید دوستان به این صورت. این رو باید بکشیم و بعد یک ژوته میزنم. 2 تا، دوباره اینو میکشم. 3 تا، یه ژوته میزنم. 4 تا، یک بار دیگه این رو میبافم. 5 تا، یعنی دوباره این 5 تا دونه تبدیل به 5 تا شد و بعد دونه ها رو رها میکنم. دونه بعدی دونه ای هستش که اون سمت از رو بافته بودیم، اینجا از زیر بافته میشه. بعد دوباره همین کار رو تکرار میکنیم. دونه ها رو آزاد میکنم. 3 تا، 4 تا، 5 تا هستش. این 5 تا رو داخل این میل میکنم. بعد دوباره 5 تا دونه باید در بیاریم. این یکی، 2 تا، 3 تا، یه ژوته میزنم. 4 تا و پنجمی رو میبافم. 5 تا. بعد دونه ها رو رها میکنم. دوباره یک دونه از زیر میبافم. 1 2 3 4 5 تا. میل رو داخل این 5 تا میکنم. یک بار در میارم. یه ژوته شد. 2 تا. میبافم. 3 تا. یه ژوته میزنم. 4 تا و دونه آخر رو میبافم. 5 تا. این دونه از زیر بافته میشه. دونه حاشیه رو هم میبافم. بافت ما الان به این شکل در اومده. رج بعد همه دونه ها رو از رو میبافم. دونه اول رو در میارم. دونه ها از رو بافته میشه. پس تو این رش همه دونه ها رو از رو بافتم. رج بعد کل دونه ها از زیر بافته میشه، یعنی دوباره تکرار میشه رجمون. رج اول رجی بودش که دونه ها رو از زیر بافتیم دیگه، دوباره تکرار میشه. این رج همه دونه ها رو از زیر میبافم. بعد رج بعد که رج پشت کار هست دوباره مدلمون رو باید ببافیم. پس کل دونه ها رو از زیر میبافم. خب فقط اینجا ببینید این مدل، الان ببینید اینجا یک مدل داریم، بعد یک دونه اینجا داریم، بعد رج که دوباره میخوایم مدلمون رو بندازیم بین این دوتا هستش، یعنی هی مدل هامون جابجا شده. ببینید بالا یک سر بالا نرفته، توی امتداد نیستش. الان این یه دونه مدل اینجاست، یه دونه اینجا، بعد یه دونه بینش، دوباره ببینید بینش، دوباره یه دونه مدل اینجا، یه دونه اینجا، یه دونه وسط. خب برای اینکه این مدل رو بتونیم اینطوری ببافیم، الان رجی هستش که رج پشت کار هست و میخوایم مدلمون رو ببافیم. دونه اول رو که حاشیه است در میارم. توی این رج باید 4 تا دونه از رو ببافید. 2 تا، 3 تا، 4 تا. ببینید دوستان این دونه ای بودش که دونه وسط بود دیگه، که اینطوری صاف رفته بالا. حالا باید این 2 تا دونه این سمت، این دونه وسطیه، 2 تا هم این سمت باشه و
به شکل بلند اینها رو ببافیم. این 5 تا دونه میشه. برای اینکه این درست در بیاد حواستون باشه باید 5 تا دونه اینطوری داشته باشیم. یک دونه حاشیه هست، 4 تا دونه رو از رو میبافیم. توی رج اول ابتدای رج که شروع کرده بودیم برای اینکه مدل رو بزنیم، بعد از دونه حاشیه یک دونه فقط از رو بافتیم. یعنی به دو صورت، یک بار بعد از دونه حاشیه یک دونه از رو میبافیم. برای اینکه جا به جا بکنیم سری بعد مدل رو 4 تا از رو میبافیم. به این صورت که یاد بگیرید تو ذهنتون بمونه دیگه نیازی نیستش که اون سمت رو نگاه بکنید. پس توی این قسمت 4 تا رو از رو میبافم، با این یه دونه میشه 5 تا، یعنی با دونه حاشیه. و بعد شروع میکنم مدلم رو درست کردن. 5 تا دونه رو باید به این صورت ببافیم. 1 2 3 4 5 و بعد یک دونه از رو بافته میشه. دوباره مدلمون رو شروع میکنیم. 1 2 3 4 5 و بعد دوباره ببینید الان 5 تا دونه باید انتهای کار داشته باشیم که میایم از رو میبافیم. 1 2 3 4 اینم دونه حاشیه میشه 5. دونه اول رو توی این رج در میارم. این 4 تا دونه رو 1 2 3 4 تا دونه رو از زیر میبافم. رسیدم به دونه های دوتایی. 1 2 3 4 5 میل رو وارد این 5 تا میکنم و 5 دفعه باید دونه در بیاریم. 2 دفعه، این 3 دفعه، یه ژوته میزنم 4 دفعه و پنجمی رو به این صورت در میارم. یک دونه از زیر میبافم. دوباره رسیدیم به دونه هایی که به این صورت هست. 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا میل رو وارد این 5 تایی میکنم. 5 تا دونه در میارم. 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا و بعد یک دونه از زیر، بقیه دونه ها از زیر هستش. 2 تا 3 تا 4 تا از زیر و دونه حاشیه میشه 5 تا. ببینید الان این صورت که بافتیم، الان یک دونه از این گلا اینجا داریم، یه دونه اینجا، یه دونه وسط. ببینید خب رج بعد همه یه دونه ها باید از رو بافته بشه. همه دونه ها رو از رو می بافیم. به این صورت در اومد بافتمون. خب الان همه دونه ها رو از زیر می بافیم. دوباره باید بافتمون تکرار بشه دیگه. اینجا دونه ها رو همه رو از زیر می بافیم. رج بعد که رج پشت هست همه مدلمون رو باید بزنیم. همه رو از زیر می بافم. رج پشت کار ببینید دوباره این قسمت تکرار میشه دیگه. از این به بعد تکرار هستش. اگر شما دقت کنید ببینید این قسمت میبینید گندم یا بالا رفته، مدل دیگه نداره. پس اینجا باید الان ما مدل بزنیم. دقیقا مثل این قسمت پایین. دونه اول رو در میارم و یک دونه فقط از رو میبافم توی این قسمت و بعد این رو یک مرتبه، 2 3
4 5 یک دونه از رو، دوباره 1 2 3 4 5. ببینید 1 2 3 4 5 یک دونه از رو. بعد دیگه دوباره 1 2 3 4 5 یک دونه از رو، اینم دونه حاشیه. دونه اول رو در میارم، این از زیر بافته میشه. رسیدم به دونه هایی که به این صورت هست، اینا رو در میارم، 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا 5 تا دونه در میارم. 1 2 ببین اینا رو بعد یکم بکشید، 3 یه دونه شده، 4 و 5. یک دونه از زیر میبافم، 1 2 3 4 5. یه ژوته میزنم، 2 3 4 5 اینو از زیر میبافم. یک 2 3 4 5 یه ژوته، 2 یک بار میبافم، 3 یه ژوته، 4 5. بعد دونه آخر از زیر، دونه حاشیه. ببینید به این صورت در اومد. و بعد دیگه تکرار هستش دوستان. این رج رو از رو میبافم، همه دونه ها رو، رج بعد رو از زیر میبافم و بعد دوباره مدل رو باید تکرار بکنیم. خب رج پشت کار و رج زیر رو هم بافتم. دوباره الان توی این قسمت که پشت کار هستش دوباره باید مدلمون رو بزنیم. دوستان نگاه بکنید، الان دوباره باید این مدل وسط بیفته، یکیش اینجا بیفته، یکیش هم وسط بین این دوتا گلا بیفته. حالا توی این قسمت ببینید اینجا ما مدل داریم، اینجا مدل هستش، پس دیگه اینجا مدل نباید بزنیم چون که میخوام این وسط بیفته. باید مثل قسمت دوم ببافید، یعنی دونه اول رو در بیارید و این سری 4 تا دونه رو از رو ببافید. کلا باید 5 تا این ابتدا داشته باشید، 2 4 5 و بعد شروع کنید مدلتون رو ببافید. 1 2 3 4 5 بعد از رو ببافید. دوباره 1 2 3 4 5 یک دونه از رو ببافید و بعد دوباره 2 4 یک جا رو اشتباه کردم. ببینید 1 2 3 4 5 تا، بعد 5 تا 1 2 3 4 5 تا یه دونه از 1 2 3 4 5 بعد 1 2 3 4 این 5 تا رو هم میبافیم. دیگه بافتمون رو تکرار هستش دوستان، میتونید ویدیو رو بزنید عقب و بافت رو تکرار بکنید. یکی دو بار که ببافید دستتون میاد که باید چه کار بکنید. الان بافتمون به این شکل در اومده. پس یک بار بعد از دونه حاشیه یک دونه باید ببافید. سری بعد که میخواید مدل رو بزنید بعد از دونه حاشیه باید 4 تا دونه رو از زیر ببافید که این روش رو اگر ببافید تا انتها بافتتون درست در میاد دوستان. امیدوارم که از این بافت خوشتون اومده باشه، ببافید و لذت ببرید.
ممنون که من رو همراهی میکنید دوستان. اگر خوشتون اومد با لایک و کامنت و سابسکرایب کردن کانال از من حمایت بکنید. شاد و سلامت باشید. خدا نگهدار.